رومی. به کام خود دگر آن کهنه می ریز، که با جامش نیرزد ملک پرویز. ز اشعار جلال الدین رومی، به دیوار حریم دل بیاویز. بگیر از ساغرش آن لاله رنگی، که تاثیرش دهد لالی بسنگی. غزالی را دل شیری ببخشد، بشوید داغ از پشت پلنگی. نصیبی بردم از تاب و تب او، شبم مانند روز از کوکب او. غزالی در بیابان حرم بین، که ریزد خنده شیر از لب او. سراپا درد و سوز آشنایی، وصال او زبان دان جدایی. جمال عشق گیرد از نی او، نصیبی از جلال کبریایی. گره از کار این ناکار وا کرد، غبار راهگذر را کیمیا کرد. نی آن نی نواز پاک بازی، مرا با عشق و مستی آشنا کرد. به روی من در دل باز کردن، ز خاک من جهانی ساز کردن. ز فیض او گرفتم اعتباری، که با من ماه و انجم ساز کردن. خیالش با مه و انجم نشیند، نگاهش آن سوی پروین ببیند. دل بی تاب خود را پیش او نه، دم او راش از سیما بچیند. ز رومی گیر اسرار فقیری، که آن فقر است محسود امیری. حذر زان فقر و درویشی که از وی، رسیدی بر مقام سر بزیری. خودی تا گشت مهجور خدایی، به فقر آموخت آداب گدایی. ده چشم مست رومی وام کردم، سروری از مقام کبریایی. می روشن ز تاک من فرو ریخت، خوشا مردی که در دامان ما ویخت. نصیب از آتشی دارم که اول، سنایی از دل رومی برانگیخت.